ذهن انسان توانایی ساخت موجودات فراتر از خود رو داره. در این حالت یک موجود خیالی میسازی و با انرژی ذهنی اون رو شارژ میکنی. با انرژی ذهنی، احساساتت و امواج ذهنی شروع میکنی به تغذیه اون و اون رو قدرتمند میکنی. در این حالت اللحاظ روانی ذهنی تو یک موجود، یک الهه خلق کردی. یک الهه‌ای که میتونه قدرت‌هایی ماورای قدرت خود تو داشته باشه. میتونی اون خدا رو، اون الهه رو خلق کنی، ولی این خدای کل نیست. اون خدای خالق جهان نیست. خدای خالق جهان قابل آفرینش نیست. در این حالت تو داری یک موجودی خلق میکنی که بهش نام میدی، هویت میدی و حیطه قلمرو میدی. این موجود قابلیت‌های خدای خالق کیهان رو نداره، ولی قابلیت‌هایی داره که در طی تاریخ بارها و بارها این الهه‌ها قدرت‌های خودشون رو نشون دادن. مثلا در یونان باستان، در روم باستان، در مصر، یا همین الان در هندوستان. بنابر روایتی میگن حدود 300 میلیون خدا وجود داره. توی هند هر کسی خدای خودش رو میپرسته و هیچ کس به پرستش خدای دیگران مشغول نمیشه. هر کسی خدای خودش رو میپرسته. و اما همین الان هم در قبایل موجود در آمازون یا قبایل آفریقای، قبایل بدوی، خدایانی رو ایجاد میکنن. این خدایان برای دفاع از حقوق قبایل ایجاد میشه، برای دفاع از حقوق قبایل و افزایش قدرت قبیله. و یا خدایی رو خلق میکنن، الهی رو خلق میکنن برای دفاع از الههای دیگه، برای اینکه خدایان قبایل دیگه رو شکست بدن. همین الان هم این روش وجود داره و دارن این کار رو میکنن. حالا در این ویدیو پله به پله میخوایم با هم پیش بریم و یک الهه رو خلق کنیم. دوست دارم بگم یک خدا خلق کنیم، ولی میترسم بعضیا اشتباه برداشت کنن. ما قراره یک موجود برتر از خودمون رو خلق کنیم که حاصل تمرکز، احساسات و امواج ذهنی خود ماست. پس با اون خدای خالق کیهان فرق میکنه. دوست دارم اسمشو خدا بگم، الهه بگم، ولی واقعا خیلی مشکلات پیش میاد. پس بذارید پله به پله با هم پیش بریم ببینیم چی ایجاد میکنیم. این موجودی که میخوایم خلق کنیم در فرانسوی بهش ایگرگوره میگن یا ایگوره. موجودیه که خودت خلق میکنی، نام بهش میدی، شکل بهش میدی، هویت بهش میدی، حیطه قلمروش رو مشخص میکنی و این موجود برای تو عمل میکنه. به خاطر اینکه تمرکزش یک بعدیه میتونه از خود تو قوی تر باشه، چون خود تو در حالتهای مختلف ایده های مختلف در ذهنت داری. درسته، مثلا داری راجع به پول فکر میکنی، راجع به پیشرفت فکر میکنی، ولی همزمان هزاران ایده دیگه در ذهنت جاری میشه و اون تمرکزت رو راجع به پیشرفت و قدرت ازت میگیره. ولی الهه‌ای که قرار خلق کنیم این تمرکز یک بعدی رو داره. تو در مواقع ایجادش میکنی که حالت آروم داری، در حالت مدیتیشن هستی و میتونی اون رو یک بعدی کنی و با احساسات، تمرکز و انرژی ذهنی خودت اون رو شارژ کنی. بنابراین من مرحله به مرحله مراحل خلق یک خدا یا یک الهه یا یک روح برتر رو برای شما شرح میدم. در مرحله نخست باید یک هدف تعیین کنی. هدفت چیه؟ این موجودی که میخوای خلق کنی
این الهه‌ای که میخوای خلق کنی چه قدرتی باید داشته باشه؟ آیا میخوای برای محافظت از خودت اون رو خلق کنی؟ آیا میخوای برای افزایش قدرت شخصی از اون استفاده کنی؟ آیا میخوای برای افزایش پیشرفت در امور مالی اون رو خلق کنی؟ برای شفا میخوای؟ برای چی میخوای؟ باید کاملا هدفت مشخص بشه. عزیزان، یک خدای چی میگن تمام جنبه‌ای به درد نمیخوره. شما نه وقتش رو دارید و نه انرژی کافی دارید که بتونید یک خدا خلق کنید که در تمام جنبه ها قدرت داشته باشه. پس فقط یک هدف بسیار خاص رو باید انتخاب کنید و در همون جهت، در همون هدف اون رو تقویتش کنید. پس در مرحله نخست باید هدفتون رو کاملا مشخص کنید. در مرحله بعد باید نامگذاریش کنید. موجودی که نام نداشته باشه عملا وجود نخواهد داشت. پس باید یک نام براش انتخاب کنید. این نام باید کوتاه باشه، آهنگین باشه، اختصاصی باشه و از قبل وجود نداشته باشه. ببینید خدایانی که وجود دارن همه این ویژگی رو دارن. نامهایی دارن که کوتاهه. حالا من نام نمیبرم چون مطمئنم در بین مخاطبان عزیز من انواع و اقسام ادیان وجود داره. بنابراین از نام خدایان موجود استفاده نمی کنم. خدایی که میخواید به وجود بیارید باید نامش کوتاه باشه. مثلا روما، ایله، مانتا یا هر چیزی که تو ذهنتون میرسه، آهنگین باشه، پرقدرت باشه و اختصاصی باشه، از قبل وجود نداشته باشه. پس یک نام بر مرحله اول انتخاب کنید که این نام بیانگر وجود اون خدا خواهد بود. پس در انتخاب نام باید دقت لازم رو به عمل بیارید. برای اینکه اون خدا، اون موجود در قلمرو ذهنی و انرژیک وجود داشته باشه باید 3 ویژگی خاص رو براش تعیین کنید. اولا قلمروش. در چه قلمرویی میخواید این فعالیت کنه؟ باید محدودش کنید عزیزان. این الهه‌ای که میخواید خلق کنید میتونه در تمامی زمینه‌های شما دخالت کنه. ولی این الهه مخلوق شماست. باید مدیریتش کنید، باید کنترلش کنید. شاید این صحبت‌ها رو به شوخی بگیرید، ولی خیلی‌ها دارن از موجوداتی که خودشون خلق کردن آسیب میبینن. باید قابلیت کنترلش رو داشته باشید. پس در مرحله اول قلمروی اون موجود رو، اون خدا رو، اون الهه رو باید تعیین کنید. مثلا در قلمروی مالی میخواد فعالیت کنه، افزایش قدرت مالی خودتون. در قلمرو روابط اجتماعی میخواد فعالیت کنه برای افزایش اعتبار اجتماعی شما. در قلمروی شفا و درمانگری میخواد فعالیت کنه که شما رو شفا بده یا قدرت شفا رو به شما بده. یا در چه قلمرویی میخواهید از اون استفاده کنید؟ در قلمروی محافظت از وجودتون، از وجود عزیزانتون، یا هر قلمروی دیگه رو میتونید تعیین کنید. ولی یک قلمرو خاص رو باید براش تعیین کنید و اون رو محدود به همون قلمرو کنید. نذارید در قلمروهای دیگه دخالت کنه. بعد ویژگی شخصیتی اون رو باید تعیین کنید. میخواید این خدایی که دارید میآفرینید، این روحی که دارید خلق میکنید چه ویژگی شخصیتی داشته باشه؟ اسماء اون چی باشه؟ آیا میخواید آرام باشه؟ متین باشه؟ نافذ باشه؟ قاطع باشه؟ بخشنده باشه؟ یا چی باشه؟ این رو باید تعیین کنید. بعدها قابل تغییر نیست. اگر بخواید تغییری توش بدید اصولا با موجودیت اون مخالفت خواهید کرد. پس از همین الان شخصیت اون رو تعیین کنید. چه ویژگی شخصیتی باید داشته باشه؟
در مرحله بعد نماد و سمبولی باید براش تعیین کنی. مثلا مسیحیات سمبل صلیب مقدس رو دارن، یا یه عده دیگه سمبل ستاره پنجپر رو دارن. البته نمیگم اینها ساخته ذهن بشرن، ولی سمبل هایی هستن که نمادی از خدای حاکم بر اون دین هست. پس برای موجودی که دارید خلق میکنید، اون الهه‌ای که دارید خلق میکنید، باید یک نماد یا سمبل تعیین کنید. این سمبل ترجیحاً باید ساده باشه، بیانگر ویژگی خاصی باشه. میتونید تحقیق کنید، مثلا از چت جی پی تی کمک بگیرید من یک سمبل میخوام مثلا برای افزایش قدرت مالی، یک سمبل میخوام برای محافظت شخصی. ببینید چه سمبولی رو، چه نمادی رو به شما پیشنهاد میکنه. این نماد رو باید بتونید در ذهن با چشمای بسته مشاهدهش کنید و در مواقعی که میخواید بهش انرژی بدید، انرژی ذهنی بدید، باید به راحتی بتونید اون رو در ذهنتون تصور کنید. پس در این مرحله یک نماد، یک سمبل تعیین میکنید. این سمبل باید گویای شخصیت، حوزه قلمرو و تمامی چیزهایی که تا الان تعریف کردیم باشه و همچنین نافذ باشه، گویا باشه و بیانگر موجودیت اون الهه مخلوق شما باشه. میرسیم به مرحله اصلی، مرحله به وجود آوردن، که در این لحظه خدای شما، الهه شما به وجود میاد. من یه متن کوتاهی را آماده کردم که بدونید این متن بسیار مهمه. یک متن قراردادیه که دارید با اون الهه قرارداد میبندید. بنابراین شما هم بهتره که این متن رو از پیش آماده کنید تا واوی پس و پیش نشه و بدونید چی دارید میگید. من از رو براتون میخونم تا ببینید در مرحله پایش و به وجود آوردن چه چیزی رو باید ادا کنید. این مرحله عزیزان بسیار مهمه. مرحله ایجاده، مرحله خلقه. در جای آرام بنشینید. ترجیحاً هیچ مزاحمتی نباید وجود داشته باشه. عزیزان شما دارید یک اله خلق میکنید. آرام بنشینید، نفسهای عمیق بکشید، دم و بازدم، چند تا نفس عمیق بکشید تا کاملا آماده بشید. خودتون رو پرقدرت حس کنید. دارید یک موجودی رو خلق میکنید. این موجود وابسته به انرژی روانی شماست. بنابراین انرژی روانی قدرتمندی باید داشته باشید. در این مرحله نباید ضعیف باشید، باید پر از قدرت باشید و میتونید این جملات رو ادا کنید. به نام من، در فضای آگاهی من تو را می آفرینم. از نور ذهن من شکل میگیری و در قلمرو انتخاب شده فرمان داری. محدودش میکنید به قلمرو. در این قلمرو انتخاب شده میتونی کاری انجام بدی. تو از انرژی من تغذیه میکنی، محدودش میکنی، نمیذاری بی جهت بزرگ شه. انرژیش وابسته به انرژی توه. تو از انرژی من تغذیه میکنی و فقط در هماهنگی با نیت من عمل میکنی. عزیزان باید کنترلش کنید این موجود رو. این جملاتی رو که گفتم با آهنگ و با قدرت ادا میکنید. در این مرحله الهه شما به وجود میاد، عملاً به وجود میاد. این یک امضاه، این یک قرارداد. میرسیم به مرحله قدرت دهی. موجودتون رو به وجود آوردید، براش اسم انتخاب کردید، شکل انتخاب کردید، هویتش رو به وجود آوردیش، براش قلمرو تعیین کردید. حالا باید بهش قدرت بدید. 3 روش وجود داره برای قدرت دهی و تمرکز بر این موجود. اولیش از راه تنفسه، تنفس آتشین. در حالتی که در حالت مدیتیشن قرار دارید،
حس کنید، احساس کنید نور همراه دمتون وارد قلبتون میشه. نور و انرژی وارد قلبتون میشه و هنگام بازدم این انرژی رو بفرستید توی هویت الهه‌ای که به وجود آوردید. پس یه دم عمیق میکشید و احساس میکنید انرژی وارد وجودتون میشه. این انرژی باید ماهیت اون هدفتون رو داشته باشه. مثلا انرژی پول باشه، انرژی ثروت باشه، انرژی قدرت باشه، انرژی روابط اجتماعی باشه. یک همچین حسی داشته باشید، این انرژی رو بکشید داخل وجودتون و هنگامی که بازدم میکنید این انرژی رو ارسال کنید به اون شکلی که براش مقرر کردید. انرژی رو بدمید توی وجود اون الهه، اون روح. یا انرژی رو از طریق دستانتون انتقال بدید. میتونید دستاتون رو بذارید روی اون شکل، مثلا یک دایره، یک مثلث رو به بالا با یک نقطه وسطش، شکلی که براش تعیین میکنید. دستتون رو میذارید روی اون شکل، یا فکر کنید یک موجود انسان نماست، فرقی نمیکنه، بسته به خودتونه با چی راحتی. دستتون رو میذارید روی سرش و از طریق تنفس انرژی رو وارد وجودتون میکنید و از طریق دستا اون رو انتقال میدید به الهه. به همین سادگی. سخت نگیرید عزیزان. الهه ها در طول تاریخ بشر به همین سادگی به وجود اومدن. به جز اونهایی که قدرتمندای روزگار به وجودش آوردن و روحانیان به وجود آوردن، به جز اونها تمام الهه ها به همین سادگی به وجود اومدن. و روش دیگه قدرت دهی از طریق کلماته. خیلی راحت در حالت مدیتیشن با کلمات و البته با احساس قدرت رو بهش انتقال میدی. من قدرت مالی بی حد و حصری رو به تو انتقال میدم. تو حامل قدرت مالی هستی. تو حامل قدرتی هستی که میتونی به من انتقالش بدی. تو قوی ترین قدرت در امور مالی هستی. با احساستون انرژی رو بهش انتقال بدید. حالا الهه به وجود اومده، تمام مراحل رو طی کردید. حالا باید یک کانال ارتباطی تعیین کنید. برای گرفتن ارتباط معکوس، یعنی میخواید از اون الهه ارتباط بگیرید. براش تعیین کنید، مثلا بگید هر موقع میخوای به من اطلاعات بدی مثلا یک گرمی در سینم ایجاد کن، یا چاکرای آژنای من نبض بزنه، یا یک علامت دیگه. یک علامتی رو تعیین کنید که هنگامی که اون موجود میخواد با شما ارتباط بگیره اون علامت رو توی وجود شما به وجود بیاره. و باز یک مرحله دیگه اضافه میکنم، هرچند توضیحش دادم. مرحله کنترله، یعنی باید بتونید اون موجود رو کنترل کنید. عزیزان اون موجود، اون الهه به سادگی به وجود میاد، همانطور که در طول تاریخ بشریت به وجود اومده و شما باید کنترلش کنید. نباید قضیه عکس بشه، یک موجود رو به وجود بیارید و اون شما رو کنترل کنه. نباید اینجوری باشه. پس با تمام وجودتون، با تمام حستون، احساستون این جملات رو بگید. قدرتت محدود به نیت من است. تو بدون دعوت من عمل نمی کنی و من خالق تو هستم. باید به این موجود حالی کنید که من خالق هستم نه تو. من کنترل کننده هستم نه تو. پس با تمام احساستون قدرتتون رو اعمال کنید. حوزه عمل کرده تو ای موجود، ای خدا، ای الهه، وابسته به انرژی من هست، وابسته به ذهن منه. هرچی من نیت کنم اون رو انجام خواهی داد، نه بالعکسش. و اما عزیزان تبریک میگم، شما الهه خودتون رو به
به وجود آوردید. حالا وقتشه که بزرگش کنید، بهش قدرت بدید. با چی قدرت میگیره؟ با توجه و احساس. کلمات هم بهش قدرت میدن، ولی کلمات خالی کار زیادی از پیش نمیبره. این جریان احساسیه که باید بهش انتقال بدید. احساسه که باعث دگرگونی انرژیای ذهنی میشه و موجودی که خلق کردی یک انرژی ذهنیه. بنابراین با احساست باید بهش قدرت بدی. هر سری 10-20 ثانیه کافیه. به این موجود، به نامش فکر کن، به هویتش فکر کن، خوب جلو چشت بیار، به اون نمادش فکر کن، بعد با احساست به اون نیرو بده، انرژی ذهنی تو بهش انتقال بده. میتونی از کلمات هم استفاده کنی، ولی همراه اون کلمات باید احساس هم منتقل بشه. اینها مراحل خلق یک الهه بود. باز تاکید میکنم عزیزان، این الهه، این خدایی که ما به وجود آوردیم با خدای خالق کائنات کاملا فرق میکنه. اون خدای آفریننده است، اون خدای کل کائناته، وابسته به انرژی ذهنی ما نیست، بلکه برعکس، ما وابسته به انرژی ذهنی اون هستیم. خدایی که شما آفریدید وابسته به انرژی ذهنی شماست. اگر بهش انرژی ندید هیچ انرژی نخواهد داشت، ولی اگر انرژی بدید قوی میشه، تقویت میشه و میتونه در خدمت شما قرار بگیره. عزیزان، من میتونم یک مدیتیشن هم در این رابطه تهیه کنم. نگاه میکنم به کامنت ها ببینم بازخورد ها چجوریه. اگر مایل بودید توی کامنت ها بهم اطلاع بدید تا با همدیگه یک مدیتیشن داشته باشیم برای خلق یک الهه، و توی کامنت ها بگید در چه ارتباطی میخواید این الهه قدرت داشته باشه. در ارتباط با امور مالی میخواید، محافظت شخصی میخواید، شفا میخواید، قدرت روابط اجتماعی میخواید، چی میخواید؟ هر چی میخواید توی کامنت ها بهم بگید تا مدیتیشن مربوطه رو آماده کنم و با هم انجام بدیم. امیدوارم که از این ویدیو نهایت استفاده رو ببرید. از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودی سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.